ماهدوان سلطان، همسر پیشین سلطان سلیمان پیش از خرم سلطان و مادر شاهزاده مصطفی بود. شاهزاده‌ای که هرگز به سلطنت نرسید. در پی دسیسه ها هم پسرش را از دست داد و هم به زندگی در تبعید در مانیسا محکوم شد. در دهه 80 زندگیش با قلبی شکسته و بی پول در بورسا کنار آرامگاه پسرش به خاک سپرده شد. سلطان سلیمان تنها به کشتن پسر خود بسنده نکرد، بلکه بدترین سرنوشتی را که ممکن بود بر سر یک بانوی درباری بیاید برای ماهدوان رقم زد. اکنون بیایید نگاهی نزدیکتر به زندگی ماهدوان بیاندازیم. در این جهان هرچند استثناءایی وجود دارد، اما در طول تاریخ قدرت در پادشاهی‌ها معمولاً بر پایه مردان بنا شده است. از همین رو تاریخ نویسان نیز عمدتاً از پیروزمندان سخن گفتند و برای زنان و داستان‌های موفقیت آمیز آنها جای اندکی باقی گذاشتند. به همین دلیل است که حتی اگر همسر سلطان بوده باشد، درباره ماهدوان سلطان در تاریخ اطلاعات بسیار اندکی در دست داریم. گمان می رود که ماهدوان سلطان اصالتی چرکس یا آلبانیایی داشته باشد. در کتاب تاریخ عثمانی نوشته لرد کینراس او را چرکس معرفی کردند. چرکس ها مردمانی قفقازی تبار هستند که از دیرباز در منطقه شمال غربی قفقاز، به ویژه در ناحیه‌ای که امروزه در جمهوری آدیغه و کاباردینو بالکار روسیه واقع شده زندگی می‌کردند. هرچند تاریخ دقیق تولدش مشخص نیست، اما گفته می‌شود در سال 1581 درگذشته و احتمالاً در اوایل قرن 16 میلادی به دنیا آمده است. گفته می‌شود که از بهترین زنان تنگه بوسفور بوده است. در برخی منابع نام او گلبهار نیز ذکر شده است. بسیاری از تاریخ‌نگاران او را یکی از کنیزان دربار می‌دانند. با این حال در برخی منابع آمده که او از جمله بردگان یا کنیزان نبوده و پدرش یکی از حاکمان چرکس بوده است. به هر حال با قطعیت نمی‌توان درباره اصل و نسب او نظر داد و ریشه دقیقش همچنان در حد حدس و گمان باقی مانده است. ماهدوان زمانی که شاهزاده سلیمان والی سروحان در استان مانیسا بود، وارد حرم سرای او شد. در دوران کنیزیش در حرم از نام گلبهار استفاده می‌کرد. در سال 1515 نخستین فرزند سلیمان یعنی شاهزاده مصطفی را به دنیا آورد و از آن پس نام ماهدوان را گرفت. نام او به معنای ماه درخشان روزگار یا زیبایی که در میان همه می درخشد تعبیر می شود. مادر سلطان سلیمان، حفصه سلطان، به قفقاز پیام فرستاد و برای پسرش دختری همچون الماس خواست. چرکس ها ماهدوان را برگزیدند و او را برای ولیعهدی که در مانیسا اقامت داشت فرستادند. از همان روزهای جوانی تنها عشق به سلیمان بود تا آنکه خرم پا به دربار گذاشت. ماهدوان دل و جانش را نثار او کرد و نخستین پسرش مصطفی را برایش آورد. اما آمدن خرم سرنوشتش را دگرگون کرد. همه چیز را با خود برد. فرزندانش را و رویاهایش را. در سپتامبر سال 1520 پدر شاهزاده سلیمان، پادشاه عثمانی یاوو سلطان سلیم درگذشت. پس از آن سلیمان به تخت سلطنت نشست و ماهدوان همراه با پسرش مصطفی به استانبول آمد. ماهدوان که می‌پنداشت سلطان عاشق اوست، با ورود خرم به دربار آرامش و جایگاه خود را از دست داد. پس از ازدواج قانونی با خرم سلطان، روزهای خوش و پر از آرامش ماهدوان به پایان رسید. شاهزاده مصطفی تا مدت‌ها قوی‌ترین نامزد سلطنت به شمار می‌رفت، تا زمانی که خرم سلطان نیز صاحب فرزندانی شد. با افزایش تعداد مدعیان تاج و تخت میان ماهدوان و خرم رقابتی سخت آغاز شد، اما در نهایت سلطان سلیمان جانب خرم را گرفت و دل از ماهدوان برکند. والد سلطان حفصه به ماهدوان محبت و نزدیکی نشان میداد، اما در عین حال تلاش میکرد میان او و خرم تعادلی برقرار کند. رقابت و کشمکش میان ماهدوان و خرم
تا سال 1533 و تا زمان درگذشت حفص سلطان ادامه یافت. میان این دو زن رقابتی شدید و بی‌امان در گرفت، اما در نهایت ماهدوران بازنده این میدان شد. حتی طبق روایتی ماهدوران دستور داد تا خرم را مورد ضرب و شتم قرار دهند و بلافاصله پس از این ماجرا از دربار اخراج شد. با رسیدن شاهزاده مصطفی به سن بلوغ، بر پایه سنت عثمانی به عنوان حاکم سروحان منصوب شد. طبق رسم، مادرش ماهدوران نیز همراه او به آن دیار رفت. بعدها نیز در دوران فرمانداری مصطفی در آماسیه و قرامان همواره در کنارش حضور داشت. اما خرم نقشه‌های دیگری در سر داشت. او برای کنار زدن مصطفی از مسیر سلطنت می جنگید، در حالی که ماهدوران با تمام نیروی مادریش تلاش می کرد از پسرش محافظت کند. هر دو زن هر کدام به شیوه خود در تلاش بودند پسرشان را به قدرت برسانند. این تنها یک رقابت شخصی نبود، بلکه نبردی برای سلطنت در دل یک امپراتوری جهانی بود. در 6 اکتبر 1553 سلطان سلیمان قانونی پسرش مصطفی را که در قونیه اقامت داشت به دلیل باور به توطئه‌ای برای براندازی خفه کرد. سالها گذشت، اما مردم همچنان گفتند پدری دست به خون فرزندش آلوده کرد. پیکر مصطفی به بورسا فرستاده شد. ماهدوران نیز همراه با فرزندان و کنیزان مصطفی به همانجا تبعید شد. در نامه‌هایی که به این رویداد تراژیک پرداختند آمده است که فریادهای اندوهبار ماهدوران سلطان سراسر شهر را در بر گرفته بود، اما تلاش‌هایش بی‌ثمر ماند. پس از کشته شدن پسرش مصطفی، ماهدوران به کلی از چشم‌ها افتاد. بر پایه اسناد دادگاه، او همراه با جمعی اندک در حدود 8 تا 10 نفر از آماسیه به بورسا تبعید شد. مدتی کوتاه پس از مرگ پسرش، همراه با نوه‌اش محمد در بورسا سکونت گزید. با اینکه 10 سال از اعدام پسرش گذشته بود، ماهدوران سلطان همچنان در تنگنای شدید مالی به سر می برد. در خانه اجاره‌ای سکونت داشت، اما اجاره آن پرداخت نشده بود. وقتی صاحب خانه برای دریافت کرایه‌اش مراجعه کرده بود، سلطان سلیمان اینگونه پاسخ داد: اگر گزارش رسید صحیح باشد، اجاره خانه حساب شود و مبلغ آن از خزانه حرم پرداخت گردد. این حکم فرمان ماست. به فرمان سلطان سلیمان بدهی اجاره خانه پرداخت شد و ماهدوران برای لحظاتی اندک آسودگی یافت. اما دیری نپایید که نوه‌اش محمد را نیز از دست داد. روزهای رنج و اندوهش همچنان ادامه داشت. در دوران سلطنت سلطان سلیم دوم با اصرار فراوان در پی آن بود که برای پسرش مصطفی آرامگاهی شایسته بسازد. با این حال دیگر چیزی برای ماهدوران باقی نمانده بود جز آرامگاه پسرش. این آخرین خبری است که پیش از به خاک سپردن او در کنار پسرش از ماهدوران در دست داریم. ماهدوران هاسکی سلطان عمر دراز خود را در رنج و تنهایی گذراند. در دهه 80 زندگیش چشم از جهان فرو بست و در کنار فرزندش به خاک سپرده شد.